با سلام، فصل دنیای یادگیری ماشین قسمت دوم، انواع روش‌های یادگیری ماشین رو با همدیگه بررسی می‌کنیم. همونطور که قبلا گفتیم تعریف یادگیری ماشین به این صورت بود که بهبود عملکرد ماشین در انجام یک وظیفه با کسب تجربه. حالا سوال اینجاست، از کجا ماشین میفهمه که عملکردش بهبود پیدا کرده؟ برای پاسخ به این سوال به سه تا دسته اصلی تقسیم بندی یادگیری ماشین میرسیم. اولیش یادگیری نظارت شده. میتونیم به ماشین پاسخ درست رو برای چند نمونه محدود ورودی بدیم به این امید که ماشین بتونه اونا رو برای نمونه‌های دیگه تعمیم بده. این نوع یادگیری به یادگیری نظارت شده یا سوپروایزد معروف است. نوع دیگه از یادگیری ماشین این هست که هیچ اطلاعاتی در مورد پاسخ یا خروجی یک متغیر ورودی به ماشین نمیدیم و از ماشین میخوایم که ورودی ها رو خوشه بندی کنه به اصطلاح، یعنی بر اساس وجوه مشترکی که پیدا میکنه در بین داده ها اونها رو از هم تفکیک کنه. این نوع یادگیری معروف است به یادگیری بدون نظارت یا unsupervised learning. و در دسته سوم یا یادگیری تقویتی به ماشین میگیم که پاسخش برای یک دسته‌بندی، یک پیشبینی یا یک تشخیص پترن تا چه میزان درست بوده. مثلا بهش امتیاز میدیم و حالا اینجا خود ماشین مسئول یافتن پاسخهای درست بعدی میشه. برای یادگیری نظارت شده دو دسته اصلی داریم به اسم ریگرسیون که مثال اونم میتونیم ریگرسیون خطی رو نام ببریم. برای دسته دوم که کلاسیفیکیشن و کلاس بندی ها رو داریم میتونیم به عنوان مثال از کلاس بند ساپورت وکتور ماشین یا SVM نام ببریم. در بحث یادگیری بدون نظارت ما با مسائل خوشه بندی یا کلاسترینگ سر کار داریم و یا با مسائل کاهش بعد. برای مثال در مورد مسائل کلاسترینگ میتونیم به الگوریتم کی-مینز اشاره کنیم. یادگیری نظارت شده به این صورت است که همونطور که گفتیم ما یک سری دیتا به ماشین میدیم و خروجی دیتا ها را به ماشین میدیم. مثلا ما یک مجموعه داده داریم از قیمت خانه بر حسب $1000 بر اساس متراژ خانه بر حسب فیت مربع. بنابراین این ضربدرهایی که میبینید در فضای دو بعدی ورودی ها و خروجی ها یه سری مشخصاتی داره و ما این فضا رو پر کردیم با داده ها. حالا ماشین یک خط یا یه منحنی به این داده ها فیت میکنه و ما انتظار داریم که داده جدید ما مثلا خانه ای با مساحت 750 فیت مربع که قبلا اصلا هیچ اطلاعاتی در موردش نداشتیم، الان با توجه به این منحنی که ماشین فیت کرده به داده های ما قیمتش چقدر میتونه باشه. بنابراین این یک پیش بینی هست از چیزی که ما قبلا نمیدونستیم. دسته دیگری از داده ها هستن که مقادیرشون گسسته است، مثل بدخیم بودن یا خوشخیم بودن سرطان. تو این مثال به دو دسته تقسیم میکنیم داده هامونو. یا داده های ما بر اساس سایز تومور منجر به تشخیص بدخیم بودن یک سرطان میشن که اینجا با ضربدرهای قرمز نشون داده شده، یا بر اساس سایزشون بر اساس خوشخیم بودن یک تومور تقسیم بندی میکنن. در واقع باز هم با مسائل سوپروایزد لرنینگ ما سر کار داریم، اما اینجا با داده های گسسته سر کار داریم. قیمت خانه یک مثال برای داده های پیوسته هست، ولی مثال بدخیم بودن یا خوشخیم بودن تومور بر اساس سایزش یک مثال از داده های گسسته است. اینجا ما یه مقایسه حالا میخوایم بکنیم بین یادگیری نظارت شده و بدون نظارت. در یادگیری نظارت شده همونطور که گفتیم خروجی ها لیبل میشن، برچسب گذاری میشن، یعنی ما از قبل میدونیم که خروجی اون چی میتونه باشه. مثلا ما به ماشین میگیم بر اساس x1 و x2 هر ورودی اونها رو به دایره و ضربدر در صفحه x1 و x2 تقسیم کن. اما در یادگیری بدون نظارت ما برچسبی برای خروجی ها نداریم، یعنی اینکه ماشین نمیدونه که این دسته با این دسته ماهیتشون چی هست، فقط اونها رو بر اساس ویژگی ها و شباهت هایی که بین خودشون دارن تقسیم میکنن بدون اینکه بدون اونها چی هستن. تو قسمت بعدی معرفی کتابخانه پرکاربرد در پایتون رو براتون خواهم گفت. موفق باشید.